ادامه برنامه‌های رادیوی تاجیکستان. السلام علیکم شنونده های گرامی، با توجه شما گفتاری ادبی از سلسله خوانش بدیعی اثری نویسنده بزرگ تاجیک صدرالدین عینی، یادداشت‌ها در قرائت عبدالرشید خوجمقلوف. قسم پنجم، گفتار 135. تاریخ انقلاب فکری در بخارا. ماموران قشبگی مرا دشنام‌های غلیظ می‌دادند. چرا به امیر عصیان کردی؟ چرا ترک امر شریعت کردی؟ گفته فحش‌های سخت می‌دادند و در هر قدم با مشت‌های سخت در سر و رویم می‌زدند. از دماغم فواره زده خون جاری شد. طبیعی در جامه‌های علبیداغ این ظالمان خدابی خبر خون رسید. چرا جامه ما را خونالود می‌کنی؟ گفته مشت‌های دیگر می‌زدند و دشنام می‌دادند و می‌گفتند که اگر ما خواهیم حاضر تو را به سخت‌ترین عذاب کشته می‌توانیم، لیکن می‌خواهیم که در ریگستان برای عبرت ناظرین کشته شوی. ذاتاً حکم قتل تو از طرف جناب عالی مهر شده است. ای کافر، ای یاغی، ای عاصی امیر، می گفتند. وقتی که مرا به آن حالی فضیحت اشتمالی که بیان یافت از حجره گرفته به فایتون انداختند، اول مطلبم و لذیذترین آرزویم فوراً مردن بود. حیف که این مرگ شیرین میسر نمی گردید و مرگ دفعی را 1000 بار بهتر از آن حالی اسف احتمال می دانستم. زیرا فقیر در مدت 28 سالی که به مدرسه های بخارا استقامت کرده بودم با کسی جنگ و عربده نکرده بودم و از کسی نیز بی حرمتی ندیده بودم. خود نیز به هر کجا به قدر مقدور احترامی هر کس را به جا می آوردم. حیاتم شاعرانه و منزویانه بود. چنانچه با کسی بدمعاملگی نمی کردم، این چنین مداهنه و نفاق نیز نمی کردم و به همین صفت به عموم معدوم بودم و حکامی که مرا می شناختند نیز حسن ظن به حقم داشتند. چون یک باره به سر من همین قدر فاجعه‌ای طاقت گداز را آوردند، البته مرگ را بهتر می دانستم. آدمان خوشبیگی که از احکام شرعی خبری نداشتند و از هیچ ظلم و جنایت باک نداشتند به ایمانی عزیزتر از جان من تعرض می کردند و خود را حافظان شریعت به قلم می دادند. لعنت به این معیشت و زندگانی. فقیر از اوایل حال در تتبع ادبیات حریص بودم. به تأثیر ادبیات به یک حیات فیلسوفانه عادت کرده بودم. در نظر من موری را آزار دادن قباحت بزرگی می نمود. به حق یا ناحق با مردم منازعه کردن را از صفت انسانیت و اسلامیت دور می دانستم. بنابراین به عمر خود استعمال سلاح و مشق آن را نکرده بودم و با خود هیچگاه سلاح نیز نمی داشتم و می گفتم مادام که مرا با کسی کار نباشد و مادام که من با آزاری کسی راضی نباشم،
البته از کسی هم به من ضرر و آزار نخواهد رسید. با این صورت سلاح چی لازم و استعمال آن چی در کار؟ امروز از این عادتی خود چقدرها نادم شدم. زیرا اگر من هم با مردم منازعه کرده عمر می گذرانیدم و مردم خصوصاً به مأموران حکومت حسن ظن پیدا نمی کردم و گوسفندوار خود را به دست این قصابان نمی سپردم، اگر سلاح می داشتم و استعمال آن را می آموختم، امروز به قدری مقدور مدافعی نفس کرده شهید می شدم. طبیعی برای مدافعی نفس هر حرکتی که کنم این الله مؤاخذه نمی شدم و از این فضیحت که بدتر از مرگ بود خلاصی می یافتم. خلاصه مأموران قشبیگی در فایتون تا دری ارگ مرا زده دشنام داده آوردند. من هیچ نمی گفتم و لب فرو بسته بودم و قلباً متوجه عدالت الهی بودم. کفارت شدن این مصیبت را به گناههای خود از خداوند کریم می خواستم و مظلومانی را که در تواریخ ترجمه احوال ایشان را خوانده بودم در خاطر آورده متسلی می گردیدم. احوال مظلومانه حضرت عثمان و امامان رضی الله تعالی عنهم و مصیبت‌های علمای اسلام مثل امام محمد غزالی، امام اعظم، امام شافعی و مظلوم بخاری، امام محمد ابن اسماعیل بخاری را به خود نمونه امتثال می گرفتم. به حرمت صبر ایشان از خداوندی صبور صبر جمیل می خواستم. والحاصل مأموران قشبیگی مرا در ریگستان از فایتون پیاده کردند. در بین صف سربازان که بر ریگستان قراول بودند گذرانده به بالای ارگ برآوردند. سربازان راه داده تعرضی نکردند، اما همین که به دروازه ارگ رسیدیم دو طرف حواسی دربار با کمرهای طلا و نقره ایستاده بودند. از پیش هر کدام ایشان که می گذشتم مشتی به سرم می زدند و دشنامی می دادند. وقتی که به پیش مسجد جامع ارگ رسیدیم از سیزخانه خاصه سلطان نام زینبردار امیر برآمده مشتی سخت به سرم زد. از شدت این ضربت آبی سیاه به چشمم دوید و بیهوش شدم. وقتی چشم گشادم که مرا به دروازه خانه قشبیگی آورده بودند. والحاصل مرا به قشبیگی مواجهه کردند. قشبیگی گفت: ای بدبخت، تو را ارواح خواجه صدپیری زده است. خواجه مذکور جدی امجدی منند. گفتم: اگر گناه بیرق برداری باشد من در این کار همراه نبودم. امین خان نام آدم قشبیگی که یکی از گیرنده های من بود گفت: من دیروز به چشم خود دیدم در زیر بیرق بود. سبحان الله، این ظالمان خدا و شریعت و قیامت را تمام از خاطر برآوردند. اگر به هر کس هم معلوم نباشد به خداوندی علیم و به منو به خودی امین خان معلوم بود که من دیروز به نمایش نبودم. فقیر در جواب گفتم: دروغ می گوید. به قسم تأکید می کنم که من در بیرق برداری نبودم. قشبیگی به شدت تمام گفت:
تو در بیرق برداری نباشی هم گناهکار هستی. به مأموران خطاب کرده گفت: ببرید در حبسخانه. این مرد از مملکت اخراج خواهد شد. از معامله های مأموران خوشبیگی معلوم شد که معنی این کلمه اخراج از مملکت حیات بوده است، اما به طریقی که به پایان عرض خواهم کرد تقدیر امان نداد. وقتی که مرا به پیش خوشبیگی حاضر کردند، تمام لباس و سر و رویم خونالود بود و از ضرب مشت و لگد مأموران ظالم سر و گردنم سیاه شده و ورم کرده بود. باری این ظالم ناانصاف نصرالله خوشبیگی که عمر دعوای دیانت و خدا ترسی می کرد نپرسید که چرا زدی؟ الغرض مرا بازگشت از حضور خوشبیگی برآوردند. وقتی که از دروازه خوشبیگی می برآوردندم، تورقل هدیچی از پیش امیر می آمد. رو برو افتاده به مأموران خوشبیگی گفت: اروب التینکلر. ذاتاً مأموران از وحشانیت ذره فرو گذاشت نمی کردند. با این امر تورقل از اول سخت‌تر به زدن شروع کردند. با این حال به در حبسخانه‌ای که آبخانه‌اش می نامیدند آوردند. متصدیان در حبسخانه را گشادند. با گشاده شدن در، مأموران خوشبیگی اعضای تناسل مرا گرفته تاب دادند. وقتی که در محبس گشاده شد، حبسخانه‌داران مرا از دست مأموران خوشبیگی گرفته در حبسخانه هم انداختند و لباسم را تمام کشیدند. با یک پیراهن در آن خانه زمحریر نشانه هم گذاشتند. مأموران خوشبیگی که مرا آوردند، یکی امیرخان قراول بیگی بود که در اوایل حال به قاضی بقاخواجه ملازم بود، اما نام دوی دیگر را یقینا نمی دانم. مردم یکی را حیدری چراگاسی، دیگری را سعید جیوجی می گفتند. از اثر شدت ضربالت مرا تبلرزه سخت گرفته بود. 10-12 نفر محبوسان که چند سال باز در آنجا محبوس بودند مرا تیمارداری کردند و لباسهای کهنه فرسوده شبوشکالودی خودشان را که در آن وقت به نظر من از سنجاب و سمور بهتر می آمد در بالایم انداختند و گفتند که هرگاه مأموری در آید فوراً لباس را از بر اندازید و الا هم ما را هم شما را جزا خواهند داد. در حسن معامله و انسانیت محبوسین تشکر و اطمینان کرده به لباسهای ایشان خود را پیچیدند. چون نام حبسخانه و آبخانه در اینجا گذشت، لازم آمد که قدر توصیفش نمایم. آبخانه وقتی که از دروازه ارک عالی داخل می شوید، در جانب دست چپتان علی ترتیب چند خانه‌چه هست که آبخانه اش می نامند و از جمله محبس های سختی بخارا است. در این خانه ها تقریباً نیم آلچین عرض و 1 آلچین بلندی دارد. وسعت این خانه ها بعضی 3 آلچین، بعضی 4 یا 5 آلچین مربع است. جایی که هوا و ضیا می درآید همان یک دری موصوف است که همیشه مسدود است. از بس که در تحت دالان راهروی ارک واقع است، بر تقدیر گشاده شدن هم چندان ضیا نمی درآید. خانه‌ای که ما را در آنجا حبس کردند تخمیناً 4 آلچین مربع وسعت داشت.
در این خانه 10-12 نفر محبوسان 1 ساله و 2 ساله بودند. پلاس این خانه عبارت از یک پارچه بوریایی حصیری فرسوده بود که از غایت کهنگی پاره پاره گردیده بود. در یک طرف خانه گلخانی مختصری بود که محبوسان آتش کرده چای و چلیم خود را حاضر می نمودند. در یک گوشه خانه به قدر نیم آلچین چقوری بود که در آنجا محبوسین قضای حاجت انسانی می کردند. جای دستشویی و آبریزی همین اطراف گلخن و آتشخانه بود که آبهای ریخته شده به تحت جای نشست محبوسان سرایت کرده می آمد. در یک کنج این خانه به درازی 3 آلچین راهروی باریک بود. در منتهای این راهرو ملاصق به سقف به قدری 4 انگشت یک منفذ بود که از آن منفذ صدای شور و شغب ریگستان می آمد. در بالای این خانه و دالان استبل همایون است که همیشه بالای بام پسافکنده های اسب های خاصه را جمع می نمایند. در این خانه ای که طرح و اسبابش را قدر بیان کرده شد، محبوسانی بودند که 2 سال باز زنده در گور امرار حیات می کردند. لباسشان فرسوده و دریده از غایت چرکینی مثل زمین سیاهی مرطوب به نظر می آمد. بدن محبوسان از غایت کثافت چرک رنگ آدمی را برهم داده بود. کثرت کیک و غلبه شبوشک را بیان کردن حاجت نیست، هرچند هر بونی موی این بیچارگان یک شبوشکزاری بود. از بس که دیر باز به این حیوانات انس گرفته بودند، اثری اذیت را ظاهر نمی کردند. در جمله محبوسان یک اعما بود که به ضمن این مشکلات دیده بینیش نداشت. گفتند که در همین حبسخانه به آزار بسیار چشمش از دیدن باز ماند. در امثال این خانه اگر کسی آزاد درآید، مقرر است که در فرصت 1 ساعت از شدت تعفن و کثافت هوا و منظره در اختلاج افتاده حالت احتضار پیدا می کند. اما کسی که به دست مأموران حکومت بخارا گرفتار می آید و از دست شاگرد پیشگان خیرسمنیش خوک چهرهی گرگرفتار خوشبیگی اذیت می کشد، وقتی که از دست ایشان به این محبس می درآید، این خانه منحوس را جای آسایش و راحت می پندارد. اگرچه موقتی هم باشد، از تعرض وحشیانه این گروهی سبو ایمن شده به خداوند عادل منتقم توجه قلبی نموده، دلی مصیبت منزل خود را تسلا می دهد و از محبوسانی که پیشتر در اینجا باشند معامله شفیقانه دیده از روی دنیا تمام برهم نخوردن رسم انسانیت را و در بین مظلومین گرفتار هنوز پایدار بودن صفت شفقت را دیده به بعض بنی نوع انسان دوباره حسن ظن پیدا می کند. تا حال که آیه کریمه این الانسان لفی خسر را هر آینه آدمی در زیان است تکرار می کرد، پایان آیه کریمه را که الی الذین آمنوا و عملوا الصالحات و تواصوا بالحق و تواصوا بالصبر، مگر آنان که ایمان آوردند و عملهای شایسته کردند و یکدیگر را به دین درست وصیت کردند و یکدیگر را به شکیبایی وصیت کردن است که به یک حسیات دیندارانه تلاوت می نماید. غیر از محبوسان کهنه، یک مردی بلند قامتی تازه لباس در آنجا بود. معلوم شد که این شخص حاجی میربابا محسن زاده بوده است که روز شنبه به طلب موسیقی آمده 75 چوب ضرب یافته حبس شده بوده است. به این شخص پیش از این نه شخصا
نه غیاباً معرفه نداشتم. 2 نفری دیگر نیز محبوسان نو بودند. از ایشان حال و سبب حبسشان را پرسیدم. گفتند ما از چیزی خبر نداریم. دیروز بر ریگستان به قطاری مردم به تماشا آمده بودیم. آدمان خوشبیگی شما کمزول در بدن دارید، مقرر جدید هستید گفته آورده در اینجا حبسمان کردند. بعد از فرصتی در باز شد، کسی را برهنه کرده در این محبس انداختند. معلوم شد که نصرالله بیک پسری نعمت الله دادخواه حاکمی شهر سبز بوده است. این را نیز به تهمت جدیدی آورده بودند. به همین ترتیب 2-3 نفری دیگر را نیز به تهمت جدیدی به ضرب و لطی بسیار در این خانه آورده حبس کردند. بعد از ساعتی میرزا نظرالله ابن عبدالغفور را آوردند. از احوال او معلوم بود که این بیچاره را بسیار زده بودند. سر و رویش ورم داشت و سیاه شده بود. چندانی هوشش به سر نبود. بعد از این عبدالرسول نام را آوردند که با میخی آهنی به گوشش زده بودند که خون جاری بود. محبوسانی کهنه به فجاعت این احوال طاقت کردن نتوانسته گریه می کردند و انتقام الهی را می خواستند و تسلی می دادند. آواز حزینی از جوار خانه به گوشم رسید. دقت کردم میانه خانه ما و حبسخانه‌ای که در جوار ما بود محبوسین قدری شکافته بودند که این آواز از آنجا می آمده است. نظر انداختم در آن خانه نیز چند نفر را به تهمت جدیدی و ترقی پروری حبس کرده بودند. از این جمله میرزا احمد و میرزا عبدالفیاض نامان میرزایان خوشبیگی بودند. وقتی که اینها به سر خدمت خود آمده اند با ایذا و اذیتی تمام برهنه کرده زده حبس کردند. وقتی که مرا حبس می کردند غیر از این پیراهن دیگر لباسهایم را و مبلغی 300 و چند سوم نقدم را مأموران حبسخانه گرفته بودند. قدر نقد را برای خرج ضروری از ایشان به التماس دست گرفته بودند. چون محبوسان به ما پدروار معامله کردند به آن نقد چای و نان فرمودم که خودهاشان آورانده خوردند. ساعت تخمینا میانه 9 و 10 روز بود که دری حبسخانه گشاده شده مأموری نامی مرا و میرزا نظرالله را گرفته طلب کرد. اول فقیر به دعوت اجابت کرده از در برآمدم. در دالان دروازه ارگ و تحت دروازه همه مأموران امیر و خوشبیگی صف بسته ایستاده بودند. کمربندهای نقره و طلایی که از خون رعیه و از بیت المال مسلمین حاصل شده بود در کمر داشتند. جامه های حصاری، شاهی، فرنگی و کیمخوابهای زیهکلان را پوشیده اظهار تجمل و تکبر می کردند. از احوال حاضره هیچ متأثر نبودند، بلکه علنا اظهار شادمانی و بشاشت می کردند. معلوم می شد که این گروه تمام خدا و رسول، قیامت، احکام شریعت و انتقام حاکم حقیقی را از خاطر برآورده بودند. به مجردی که مرا از حبسخانه برآوردند، سلطان خواجه نام فراش باشی که پسری خردی نصرالله بی خوشبیگی را برداشته تماشا می داد به من نزدیک شده فحش غلیظی گفت. پسری خوشبیگی که هنوز خردسال بود به سرم مشتی زد. خلاصه مرا در تحت دروازه ارگ بالای تختپل بردند. در بالای آستانه دروازه ارگ خوشبیگی ایستاده بود. به تن جامه کیمخواب، به میان فوطه رسمی، به تجبری تمام به من نظر می کرد. من نیز به دقتی تمام به چشمش نظر دوختم.
معاینه دیدم که آن خوشبیگی حلیمی که ما گمان می کردیم در آنجا نیست، بلکه ظلم مجسم آمیرانه به پای ایستاده است. حقیقتا انسان در اینجا نبود، بلکه خرسی در رنده به لباس کمخواب مهیای خونخواری بود. اگرچه آن نظری دادخواهانه من در آن وقت به آن شخصی کسی القلب تأثیر نکرد، یقین دارم که بعد از تسکین وقایع تا نفسی واپسینش، هر وقت آن نظری با هیئت مظلومانه من در مقابلش مجسم شده، وجدانش را در عذاب علیم خواهد انداخت. اما بعد از روزی واپسین کار ما و نصرالله خوشبیگی به عدالت الهی حواله است. تورقول هدیچی بابابی که یساب الباشی و سایر مأموران متشخص امیر و خوشبیگی به صفت ظالمانه صف بسته ایستاده بودند. از ملایان نیز کسی بسیاری به نظر می نمودند. ریگستان از بالای تختپل تا میدان خربوزه فروشی و بامهای مدرسه دارالشفا و جامع پاینده بی که از بنا کرده یکی از اجداد من بود، از اهل بلوا و تماشابینان مملو بود. خوشبیگی به حاضرین خطاب کرده گفت: آیا همین شخص عینی است؟ همه ها عینی است گفته جواب دادند. تنها طاهر جان نام یکی از محرمان امیر با وجودی بی‌نفع بودن اظهار انسانیت کرده گفت: این عینی نیست. اما میرزا حلیمی جیوچی نام از گذری یلنگی، یک آدم خوشبیگی، با وجودی که چند سال باز به من آشنا و قدردان بود و به احمد جان مخدومی شریکم نسبت قرابت داشت و پسری خود را به مکتب حامد خواجه مهری می خواند و هر روز مرا دیده التماس می کرد که به حامد خواجه گویید پسری مرا خوب دقت کرده خواناند. چون این وقت چشمش به چشمم افتاد، بینای فحش گفتن را آغاز کرد و تو را شریعت زده است گفته از بیناموسی ذره فروگذاشت نکرد. بینید تفاوت انسان از کجا تا به کجاست. طاهر جان را به یک سخنی که به نفع من گفت حبس و عزل نکردند. حلیمی جیوچی را به آن قدر فحش‌هایی که مرا داد فوراً انعامی ندادند. اگر سکوت می کرد جایی بازخواست نشدنش مقرر بود. مع ذالک طاهر جان آن نیکی خالص را کرد و حلیمی جیوچی این بدی مفت را روا داشت. شما گفتار 135 رو از روی اثر نویسنده بزرگ تاجیک صدرالدین عینی یادداشت‌ها شنیدید. راوی عبدالرشید خوجامخلوف، کارگردان شیرعلی نغزلی. پایان گفتار ادبی از سلسله خوانش بدیعی.